با درود خدمت شما عزیز دلم. در خدمتت هستم با یک انرژی خوانی دیگه از سری انرژی خوانی های فال تاروت آدم و حوا. موضوع این لحظه انرژی خوانی ما این هستش: تغییراتی که شما در خودتون به وجود آوردید روی طرف احساسی، روی دیگران، روی اطرافیان چه تأثیری گذاشته. اگر تغییرات ایجاد نکردید، بیاید ببینید که وارد این فرکانس بشید چه اتفاقاتی براتون میفته. اگر تغییراتی ایجاد کردید، بیاید ببینیم که چه اتفاقاتی در حال وقوع هستش، چه چیزهایش رو میدونید، چه چیزهایش از شما پنهان هستش، چه چیزهایی رو شما هم متوجه خواهید شد به زودی. با نمای خداوند و یاری کائنات انشخانیمون رو آغاز میکنیم. همین که کائنات هر آنچه که پنهان هست بر شما عزیز دلم همکنون و در همین لحظه آشکار کنم. ولی به 5 سکه داره اشاره میکنه. به 5 سکه روی دیگران چه تأثیری گذاشته. خیلی ناراحت شدن، ناامید شدن، اما شما رو بالاتر از اون سطحی که بودید در فرکانس بهتری میبینن. ناامیدی براشون به وجود اومده. حالا اینکه چرا این اتفاق افتاده بریم جلوتر متوجه خواهیم شد. و غم و اندوه رو داره نشون میده، انگار که ترس از دست دادن دارن. اگر طرف احساسی هستش، در رابطه با طرف احساسی شما تغییرات ایجاد کردی، فکر میکنی که پای یک کس دیگه در میون هستش و اینکه ترس از دست دادن داره. اگر نسبت به اطرافیان این کار کردید، حالا از نظر احساسی، از نظر مالی بریز و به پاش داشتید، محدود کردید این مسئله رو و اینکه حالا بدون اینکه درخواستی داشته باشن شما میدویدی برای اینا و حالا شرایط به شکلی شده که باید ازتون بخوان تا کاری رو انجام بدید. بنابراین این تغییراتی که در شما به وجود اومده روی اونها تاثیر خیلی بزرگی گذاشته. اگر آدم‌هایی هستند و یا بودند که شما خب هر چقدر محبت میکردید اون محبت شما رو یه وظیفه میدونستن، حالا دیگه اینطور نمیدونن. حالا دیگه ترس از دست دادن دارن. فکر میکنن که یک نفر به شما یه چیزایی داره یاد میده. فکر میکنن که یه نفر داره به شما یاد میده و یا اینکه پشت سر اونها کسی به شما چیزی گفته. در واقع اینا دور هم میشینن، با هم وقتی صحبت میکنن به این نتیجه میرسن که نکنه فلانی این حرف منو بهش زده که داره اینطوری رفتار میکنه. یعنی به تنها چیزی که فکر میکنن این هستش که شما یه شکوفایی فکری، یک طرز فکر جدیدی و یا بهتر اینطوری بگیم که شما یک سری تغییراتی در خودت به وجود آوردی چون روش قبلیت جواب نداده و به خاطر اینکه روش قبلیت بریز و به پاش احساسی بود، از نظر مالی احساسی، از هیچ نظر شما دریغ نکردی محبتات رو، زحماتت رو و اینها شما رو به این شکل میشناسن. حالا اینکه شما اومدی یه دفعه گفتی عزیز دلم منم هستم، منم وجود دارم، به طرف احساسی گفتی با این رفتارت، با توجه به خود داشتن، تغییراتی که ایجاد کردی، حالا هر چیزی که هستش، این فرد یا افراد خیلی منقلب شدن، خیلی به هم ریختن، خیلی تعجب کردن و همش فکرهای مختلف میکنن. یعنی در واقع به تنها چیزی که فکر نمیکنن این که شما در خود تغییراتی ایجاد کردی، اینکه شما خودت رو دوست داری، به خودت احترام میذاری، به خودت علاقه‌مند هستی، خودت رو مرکز توجه خودت قرار دادی تا در فرکانس توجه قرار بگیری. مسئله دیگری که کائنات داره بهش اشاره میکنه عزیز دلم، ببینید جام احساس، طرف احساسی که اگر شما همیشه بهش محبت کردید یک دفعه اومدید قطع کردید به خاطری که او جبران نکرده، اون همش شما رو گریونده یا ناراحتتون کرده یا هر کاری براش کردی رضایتش رو به دست نیاوردی یا هر کاری که کردی به عنوان یه وظیفه دونسته این فرد یا هر کاری که کردی احساس کرده این فرد که خیلی با ارزشه که اینقدر شما روش حساسیت دارید و خودش رو با ارزشتر از اون چیزی که هست دیده یا حس کرده و تلاش در
این که حالا اینجا یک توازن و تعادل برقرار کنه، یعنی در قبال اون محبت‌های شما او هم محبت کنه، در قبال گذشت‌های شما او هم گذشت کنه، در قبال اون بریز و بپاش احساسی شما او هم همین رفتار رو داشته باشه. خب این کارا رو نکرده که شما به این نتیجه رسیدی که باید یک سری تغییرات بزرگ در خودت به وجود بیاری. به هر جهت تغییرات شما رو خیلی قاطعانه نشون میده. ترس و لرز طرف احساسی رو هم خیلی خوب داره نشون میده. شرایط سختی که برای شما به وجود آورده بودن اطرافیان یا طرف احساسی، فرق نمیکنه، اصلا بگیم همکاران شما، شریک کاری شما، کسی که با شما زندگی میکنه، خانواده شما، همخونهای شما، حتی ممکن هست فرزند شما میتونه اینطور باشه. بنابراین اون تغییراتی که شما در خودت به وجود آوردی، جایگاه خودت رو در واقع، خانم یا آقا فرق نمیکنه، مشخص کردی جایگاه خودت رو، گفتی من هم هستم، من هم ارزشمند هستم. حالا اینکه ناامید شدن به خاطر اون سرویس هایی که نمیتونن بگیرن، ببینیم حالا دیگه به چه مسئله‌ای داره کائنات اشاره میکنه. گزینه‌های مختلف، بله، اینکه حالا اگر اون فردی که شما تغییرات ایجاد کردی دوست شما هستش، پیش خودش فکر میکنه شما دوستان دیگری جای او رو برای شما گرفتن، یا کسانی، فردی یا افرادی نظر شما رو نسبت به او تغییر دادن، اینطور حس میکنه. و اگر حالا خانواده هستش، هر کسی که هستش، این فرد احساس میکنه که شما یه دوست جدید یا با یک نفر خیلی جدیدن جون تو جون و جون جونی شدی به قول معروف، و اون داره بهت یاد میده، یا اینکه تمام توجه تو برای اون فرد داری میگذاری. مخصوصا اگر تو این روزها یه دوست جدید هم پیدا کرده باشی یا با یه نفر دیگه هم خیلی قاطی شده باشی، این همین مسئله باعث میشه که این اطرافیان شما، خانواده شما، دوستان شما، طرف احساسی شما احساس کنن که واقعا اینجا یه اتفاقی رخ داده. بنابراین توی یک رقابتی قرار میگیرن. ممکن هستش که به آدم هایی که شک دارن که نکنه یه چیزی پشت سرشون به شما گفته باشن، به اونها خب زنین میشن، پشت سر اونها شروع میکنن بدگویی کردن. و اگر خوب دقت کنی متوجه میشه که در نبود افراد دیگه، آدم های دیگه، سعی میکنن که نگاه و دیدگاه شما رو نسبت به همه آدم ها به جز خودشون خراب کنن. در واقع اینکه بخوان اون اعتماد شما رو جلب کنن، سعی در جلب اعتماد شما میکنن. همین آدمایی که اصلا این محبت کردن های شما رو به عنوان یک عادت داشتن و فکر میکردن که واقعا خیلی با ارزشن و از شما وظیفتون این هست که به اینا سرویس بدین. مسئله دیگری که کائنات داره بهش اشاره میکنه، خبرهای خوبی برای شما در راه هستش. به 8 خبر خوب، موضوع خوب داره اشاره میکنه. اینکه شما تغییراتی ایجاد کردی، خب در پی این تغییراتی که ایجاد کردی به خودت بیشتر رسیدی، میتونه یک اتفاق خوب دیگر باشه. اینکه دیگران دارن به شما توجه میکنن، یه اتفاق خوب دیگر. طرف احساسی حتی برای شما داره وقت بیشتری میذاره، یا اینکه حالا این آدمی که اصلا براش مهم نبود که حالا شما چی کار میکنین، یا حداقل ظاهری نبود، توی رفتار این فرد هم شما تغییر و تحولاتی حس میکنی. و خب آدم خواهی که اطراف شما باشن یا طرف احساسی و این مسائل، در جایی که شما احساس موفقیت میکنی، اونها طبیعیه که خب احساس شکست، سقوط، ناامیدی میکنن، به خاطر اینکه احساس میکنن شما رو از دست دادن. تازه متوجه شدن که شما چقدر وجودتون براشون حائز اهمیت بوده، مهم بوده. یه چیزی رو که خیلی رایگان داشتن رو حالا مجبور هستن بیان خودشون رو ثابت کنن تا اون توجه رو داشته باشن. ببخشید ضد دلم، بله، تا اون توجه رو از جانب شما داشته باشن و به دست بیارن. این که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو همکنون در همین لحظه آشکار کنه. به مسائل مالی داره اشاره میشه و اینکه خب به حلقه ازدواج
بنابراین میگه این تغییراتی که شما در خودت به وجود آوردی هم روی مسائل مالی و تصمیم های مالی شما، هم روی مسائل احساسی شما تاثیرگذار بوده. حتی ببینید اگر یه موقع هم گیر کردید، خوب که فکر میکنید میبینید به خاطر آدمای دیگه خیلی گیر کردید شما، در صورتی که اگر خودتون بودید و خودتون انقدر هم مشکل نداشتید. و در نهایت خب به خاطر اینکه اون توجه هایی که شما کردید، محبت ها و لطف هایی که شما کردید و نادیده گرفته شده، اینجا مغز از شما انتقام میگیره. شما حتی اگر خواب باشید یا وقتی بیدار هستید دارید کاری رو انجام میدید، مغزت بهت یادآوری میکنه، میگه دیدی تو بهش این خوبی رو کردی ولی اون چی کار کرد، و همش توی تکرار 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 تکرار. و مغز سعی میکنه شما رو آماده کنه برای اینکه دیگه اون اشتباه رو مرتکب نشه. حالا بگذاریم که شما یه موقعی اون به خاطر که امپات هستی، احساساتی هستی و مهربون هستی، با محبتی خیلی شفقت زیاد و دلسوزی زیادی داری، خب بارها و بارها دوباره وارد اون بازی ها شدی. ولی این بار انگار که شما یه چیزی گفتی به خودت، حالا یا به آدمای اطرافت، گفتی ببین این توبه میری دیگه از اون توبه میری یا نیست. این بار میخوام به خودم توجه کنم. شما گفتی و اگر نگفتی خواهی گفت، مطمئن باش، چون تغییرات رو به وضوح داره نشون میده. تاثیر این تغییراتی که شما در خودت به وجود آوردی یعنی چی؟ بریز به پای چه احساسی میکردی؟ یه آن کاتش کردی، گفتی بذار یه قدمم اون ورداره، اصلا بذار اون فکر کنه من نیستم، ببینم چی کار میکنه. از چیزی که همیشه هراس داشتی حالا اومدی با این مسئله داری کنار میاد، داری میجنگی، داری یک پادزهر این مسئله رو ازش استفاده میکنه. ببینید آدمای دیگه اطرافیان حالا طرف احساسی رو خیلی داره بهش اشاره میکنه، تغییرات حلقه رو داره نشون میده، جامعه احساس رو داره نشون میده. تاثیر تغییرات در مسئله احساسی شما بسیار بسیار سازنده و حائز اهمیت هستش، چیزی که کائنات داره بهش اشاره میکنه. بنابراین این تغییرات روی طرف احساسی، روی اطرافیان شما خیلی زیاد بوده تاثیرش و شما رو به سمت موفقیت سوق داده. یعنی که شما اون احساس بودن، لذت بردن از زندگی که منم هستم، منم نیاز به توجه دارم. این فقط شما نیستید که نیاز به توجه دارید. و حالا این که پشت سر شما این روزها میگن خودشیفته است و خیلی خودش رو دوست داره این خب طبیعی هست. کائنات میگه بعد از این تغییرات ممکن هست اینطور حرفام باشه، ولی شما زیاد هم اینا رو جدی نگیرید، به خاطر اینکه اون موقعی که شما فداکاری کردی، محبت کردی، حتی یا تشکری نشده از شما، یا اگر هم شده فقط لفظی بوده ولی شما همش حرکت کردی، همش عشقتو نشون دادی، ابراز احساسات کردنت، حالا اگر نظر مادی هم وقت گذاشتی، هزینه‌ای گذاشتی، همه اونها رو هم حساب کنیم، شما واقعا خیلی منصفانه، خیلی عادلانه، خیلی سخاوتمندانه رفتار کردی و اون رفتار نتیجه نداده که شما دنبال یک راهکار دیگه رفتی. ولی بنابراین اصلا اهمیت هم ندید که دیگران در مورد شما چی فکر میکنن، به خاطر اینکه شما هر چی فکر کردید در مورد اونها، اصلا اونها اهمیت ندادن، کار خودشونو کردن، فکر کردن شما هم یکی از ابزارهای زندگی اونها برای رسیدن به اهدافشون هستید و شما رو نادیده گرفتن. حالا که شما رو نادیده گرفتن، بخاطر حالا این فرد یا افرادی که شما رو نادیده گرفتن همخون شما، حتی فرزند شما، همسر شما یا دوست شما، دوست صمیمی شما، افراد خانواده شما، همکار شما، هر کسی که هستش، شما با یه استوپی که دادی، دیگه حرکتی برای اینا نکردی، متوجه شدن که کجاست، پس چی کار میکنه. و اونجا هستش که به وجود شما پی بردن، اینکه نقش شما در زندگی اونها چقدر اساسی و مهم هستش پی بردن و شما اون ارزشی رو که داری رو خودت حس کردی.
آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو آشکار کنه عزیز دلم. آمین. ببینیم دیگه به چه مسائلی کائنات میخواد اشاره کنه در خصوص تغییراتی که شما ایجاد کردید. ولی میگه یه مارمولکی اینجا هست عزیز دل من، همونطور که ملاحظه میفرمایید کنار تصمیم هایی که گرفتی یه مارمولک رو داره نشون میده. میگه این مارمولک تصمیم های شما رو یا دستکاری کرده یا از این ور به اون ور برده. برای همین اون موفقیت هایی که شما میخواستی داشته باشی، ببین خیلی زیرکانه، خیلی زیرکانه این فرد از اون شرایط استفاده کرده، خیلی زیرکانه شما رو به حرکت در آورده. حتی خیلی جاها اصلا ازتون نخواسته که براش کاری انجام بدید و شما خودتون انجام دادید. این چیزی که داره کائنات بهش اشاره میکنه و به سکه اشاره میکنه. حالا این طلسم حتی داره اشاره میکنه ممکن هستش که کارهای دعا جادویی هم کرده باشن، ولی اینکه در باطن یک رقابتی بین اونها و شما وجود داره، بله یه رقابتی وجود داره کائنات میگه و خود کائنات رو داد در اینجا. خود کائنات میگه که به خاطر مسائل احساسی یا پیشنهادهای مختلف و نبود تعادل یا اجازه ندادند که تعادل برقرار بشه، مثل این میمونه که خب این که هست، حالا بریم دورامون رو بزنیم یه دیدگاه این شکلی. از طرف دیگه خب توی خانواده دور همی ها و مسائل مختلف، توی دور همی ها توجه کمتری به شما کردن یا حالا شما رو دست کم گرفتن، سعی در این کارها کردن ولی خب موفق شدن نشدن اون یه بحث دیگه است، ولی سعی در این کار کردن، دور همیهاشون رو با هم گذاشتن، دیدارهاشون رو با هم انجام دادن، شما رو طرد کردن با وجود اینکه شما همیشه برای مشکلاتشون دویدید. ولی متاسفانه کائنات داره به این مسائل خیلی واضح اشاره میکنه و وقتی که همه اینها رو کنار هم میذاره کائنات، خود کائنات لذت میبره از اینکه شما موفق شدی خودت رو عوض کنی، یه سری تغییرات در خودت به وجود بیاری، خودت رو مرکز توجه خودت قرار بدی. رنگ موهات شاید تغییر داده باشی یا حالا سبک لباس پوشیدن، تا بسته به اینکه خانم آقا هستی سبک لباس پوشیدن تو تغییر دادی، حتی حرف زدن تو شاید شما بخوای تغییر بدی، رفتارت رو بخوای تغییر بدی و بخوای ثابت کنی که من یکی دیگه هستم. و حتی شمایی که همیشه اطلاعات رو خیلی راحت در اختیار دیگران قرار میدی، حالا اینجا دیگه یک سکوتی میکنی، سعی میکنی دیگران صحبت کنن و شما شنونده باشی، تا وقتی که از شما کمک نخواستن کمک نکنی که بعد بگن که میخواستی نکنی این کار رو، میخواستی این کار رو نکنی. برای اینکه دیگه از این به بعد این آدم هایی که دروغ هستن، این آدمایی که خیلی خیلی کلمه‌ای به جز متاسفانه با عرض معذرت به جز پررو نمیتونیم بگیم، اینقدر رو دارن آدمای اینجوری که مخصوصا اون دسته از آدمایی میگن میخواستی نکنی این کارو، این محبت ها رو نکنی، اینا دیگه نمیتونن از این جمله استفاده کنن، باید ازتون بخوان. ببخشید عزیز دلم. یا طرف احساسی که همه شما دنبالش دویدی، حالا این آدم دیگه نمیتونه منتظر باشه که شما دنبالش بدوی. این شما هستی که با دویدن دنبال این آدم یا هی درخواست دادن، پیشنهاد دادن، خواستی آشتی کردن، قهرهای مختلف و متفاوت و زیادی هم ممکن هستش کرده باشه. خب بله طبیعی هستش وقتی شما زیادی بهش توجه میکنی سرش گیج میره، قربونت برم. بنابراین شما باید اول ببینی که جنبشو داره این آدم. حالا اینکه جنبشو داره تا چه حد جنبشو داره، تا چقدر میتونم جلوتر برم. یه موقع میبینی که اصلا جنبشو نداره، یه موقع میبینی نه یه قدم شما برمیداری یه قدم هم او برمیداره. ولی اصولا وقتی شما تصمیم به تغییرات میگیری، یعنی مغز شما قبول کرده این رو که آقا جان من همه راهکارها رو ارائه دادم، همه راهها رو رفتم از دلم، نتیجه نگرفتم، بیا یه تغییراتی ایجاد کنیم. و
پای اون تغییرات هم ایستادن خیلی مهمه. طرف احساسی 2 روز دیگه بیاد شما بگه که نه من فیلم بازی میکنم، من بدون تو نمیتونم، میمیرم، دفعه دیگه این تغییرات هم تاثیرگذار نخواهد بود. بنابراین اینکه احساسات رو بتونیم کنترل کنیم در زمانی که تغییراتی ایجاد میکنیم هم خیلی مهمه. اگر تغییراتی ایجاد کردی در خودت که بیشتر نشون میده که این اتفاق افتاده، اگر این اتفاق افتاده لطفاً اون بها بده، ارزش بده به اون حرکتی که انجام دادی و ادامه بده تا جواب مطلوب رو دریافت کنی. اگر جواب مطلوب رو دریافت کردی لطفاً کامنت کن. ولی اون که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو آشکار کنه برای شما عزیز دلم. ولی میگه که اون آدمایی که با شما خیلی با جدیت و خشم و خیلی همچین قیافه میگرفتن، میگه حالا دیگه مجبور هستن با شما یکم انعطاف به خرج بدن، یکم ناز شما رو بکشن. خب عزیز دلم شما هم انسانی دوست داری بهت احترام گذاشته بشه، ارزش قائل بشه، مخصوصا وقتی همچین سرویس های خوبی میدی، همچین مهربونی هایی میکنی. و اینکه بله، و میگه که تأثیر خیلی خوبی این تغییرات اتیکیل تأثیر خیلی خوبی داره خواهد داشت. و بله، و اگر میگه که روابطشون رو اطرافیان طرف احساسی با آدمای دیگه بیشتر کرده باشن، میگه که شما رو نادیده گرفته باشن، میگه اون روابط رو محدودش خواهند کرد. و عشقی که ارزش و لیاقت واقعی شما هست رو به شما تقدیم خواهند کرد. بله، و میگه که اون عشق و علاقه‌ای که به شما باید بدن رو در زمان و در مکان خودش در همون لحظه اون عشق رو نثار شما خواهند کرد. یعنی که حالا از این توی این جمع بهش بی محلی کنیم این فکرها رو نمی کنن، به خاطر حال حسادت باشه شما رو کوچیک بخوام ببینن، یا حالا یه جاهایی که خودشون هستن شما رو طرد میکنن. دیگه این اتفاقها نخواهد افتاد. و حتی اگر این اتفاقها خدای نکرده تکرار اگر بشه، دیگه برای شما مهم نیست، شما دیگه ناراحت نمیشه. چرا؟ چون میگه که انرژیمو برای خودم گذاشتم، خودم رو رشد دادم. انسان ها دو دسته هستن از دیدگاه انسان های دیگه. یعنی که توی زندگیت باید انتخاب کنی، یا باید قوی باشی، دوست های کمتری داشته باشی، و یا اینکه خیلی خودت رو دیگه دست پایین بگیری و زیر و دست پایین و اون خودت رو کوچیک کنی که دیگران باهات خوب باشن و به توجه کنن به تو. مثال بنابراین اگر تصمیم میگیری که قوی باشی، طبیعی هستش که یک چالش هایی هم خواهی داشت. تازه اونجا که آدم ها مثلا حالا خودشون هی تواضع به خرج میدی، شما خودت هی پایین تر دست پایین تر میگیری، یه موقعی به یه جا میرسی که میبینی احساس میکنی که اصلا دیگه شما رو نمیبینن، انگار شما وجود نداری. که بله دقیقا در همون جا هستش که تغییرات ایجاد میشه. بله، میگه که در خصوص مسئولیت ها، بله مسئولیت های دیگران رو خیلی تو رو درواسی قبول میکردی، حالا دیگه این کارا رو نمی کنی، نباید هم بکنی و نمیتونی هم بکنی، به خاطر اینکه الان دیگه مسئولیت خودت رو اول قبول کردی. شما همیشه مسئولیت های دیگران رو به دوش میکشی، خودت رو عذاب و سختی میذاشتی. اگر این بار برات سنگین هست عزیز دل من، خیلی راحت بگو که من نمیتونم، خودم به مشکل میخورم اگر بخوام این کار رو انجام بدم. ولی شما خیلی جاها کوتاه اومدی و این جمله رو استفاده نکردی.
ولی میگه این مثل یک تولد دوباره هست این مسئله برای شما. ولی خب اگر آرزوی داشتن فرزندی رو دارید با کسی، اون آرزو برقرار خواهد شد، اون برآورده خواهد شد بهتره بگم. و بله، و میگه که اگر شما نیمه راه این مسئله رو رها کنی، دیگه اون موقع میتونم بگم که در راه نامناسبی و در جا و مکان نامناسبی خودت قرار بدی، به خاطر اینکه دیگه کسی شما رو جدی نمیگیره. میگن یادش میره. حالا ببین از چی عصبانیه، دوباره یادش میره. همین که یادش میره، شما وقتی یه چیزی رو زود فراموش میکنید، امتحان کن ببین چقدر اطرافیان، اصلا ببینید هر چقدر هم که آدمای خوبی باشن، مثل میمونه که شما داری رانندگی میکنی، به همه راه میدی که رد شن. اونایی که از دور دارن شما رو میبینن، خودشون اصلا رد شده حساب میکنن. چرا؟ میگه که این داره همینطور آروم میره، رفته تو لاین یک، داره آروم برا خودش میره. اونا با شما اصلا رقابتی ندارن که. متوجه منظورم میشین؟ ولی خب شما اگر تو جای مناسب حرکت مناسب رو انجام بدی، اونایی که میخوان از شما سبقت بگیرن یه خورده فکر میکنن، میگه من از این نمیتونم رد شم، خیلی به قول معروف خیلی حواسش جمع و خیلی خوب داره میره و اینا، من که از این نمیتونم رد شم. بنابراین شلی گرفتن زیاد یه جایی واقعا جواب نمیده. بله، میگه که حتی باعث شده بودی شما خیلی تنبلی کنن، مسئولیتاشون رو گردن شما بندازن که شما بخواید مشکلاتشون رو حل کنید یا حالا مسئولیت های اونها رو به دوش بکشید. و بله، و میگه که حتی تو مسائل مالی شما هم برای شما ضرر داشته. حالا این کار برنامه‌ریزی هایی کردن برای مسائل مالی شما و اتفاقهای خوب برای شما در واقع رخ داده، به ضرر بقیه حالا شده یه جاهایی و باید میشه، چون شما زمان خیلی زیادی رو سرمایه گذاری کردی رو دیگران، حالا میخوای رو خودت یه مدت سرمایه گذاری کنی. و مثل همون ظرف آبی هستش که تو دک صوفیان نشون میده، میگن اول خودت سر ریز بشو بعد به دیگران. اول خود لبریز شو، اول این ظرف باید پر بشه بعد لبریز بشه. و اول باید به خودت توجه کنی، محبت کنی. وقتی خودت در آرامش بودی به دیگران هم محبت کنی تا بتونی لذت کاملش رو ببری. که اگر هم یه موقعی یه نفر بیوفایی کرد، شما بهش محبت کردی، یه دوستی آشنایی دست کسی رو گرفتی، اگر بیوفایی هم دیدی دلت نسوزه، مغزت ازت انتقام نگیره، اسیر تفکرت نشی، هی با خودت بگی من این کارای خوبو کردم، این در حق من این کارو کرد. اگر به اون درجه برسی که اول به خودت توجه کنی بعد به دیگران، میگی که خب برای من خوب شد، دستاوردام اینها و اینها هستن، من چیزی رو از دست ندادم و خیلی راحت ادامه میدی. و اگر هم کسی نیت بدی داشته باشه، عدو شود سبب خیر اگر خدا خواهد، طبیعتا اینطور خواهد شد و کسی دیگه نمیتونه از شما سوء استفاده کنه، چون شما هوشیارانه و آگاهانه داری قدم برمیداری در خصوص رسیدن به خواسته ها. وقتی به خودت نگاه میکنی میبینی دستاوردهای بسیار زیادی داشتی و داری و دیگه ناراحت نمیشی. خوبیایی هم که کردی میگه برای خدا کردم. ولی اگر شما خوبی هایی انجام میدی که مورد توجه قرار بگیری، حالا مورد توجه طرف احساسی، اطرافیان، خانواده، هر کسی، بیوفایی ببینی دلت میشکنه واقعا. وقتی میگی برای خدا کردم هر کاری کردم و به خودم هم توجه کردم، هر کاری هم کردم به خاطر خدا کردم، خوبیایی که کردی برای اطرافیان
یا حالا در مورد طرف احساسی اون ضرر کرده، یه آدم خوبی مثل شما رو از دست داده، شما چیزی رو از دست ندادین. ولی تغییرات خیلی تاثیرگذار هست. افرادی که عزیزانی که تغییرات ایجاد کردین و نتیجه مطلوب رو دریافت کردین، حالا هر نتیجه‌ای که دریافت کردین، نمیخوام محدود کنم که دقیقا جواب منو بخواید کامنت کنید، هر نتیجه‌ای که دریافت کردید لطفا کامنت کنید تا اون عزیزانی هم که خود جسارت تغییرات رو ندارن بدونن که چقدر تغییرات میتونه تو زندگیشون عالی باشه، چقدر میتونه تاثیرگذار باشه. دوستت دارم، عزیزت دارم. چه تا این لحظه لایک سابسکرایب نکردی لطفا لایک کن، سابسکرایب کن، از چنل خودت حمایت کن. عزیزانی که میتونه از گزینه تانکس استفاده کنن، اصلا مبلغش مهم نیست، ولی خب استفاده از گزینه تانکس باعث رشد چنل میشه. در نور باشید و شب و روز بر شما عزیزت دارم به خیر و خوشی باشه. اون زنگوله رو بزن.